توی این ویدیو شما با 7 چیز آشنا میشید که تحت هیچ شرایطی نباید با مردی که باهاش قرار میذارید در میون بذارید، صرف نظر از مدت زمانی که با اون مرد توی رابطه هستید. ممکنه برخی از افراد حتی مخالفت کنن و حتی آقای این ویدیو رو ببینه و مخالفت کنه که نه اینجور نیست، یا حتی مهربانی. اما هر گونه نظر و پیشنهادی داشتید حتما در پایان این ویدیو با من در میون بذارید و حتی اگر موردی رو میخواستید اضافه کنید حتما اضافه کنید تا من و دوستان عزیزتون از اون بهره مند شیم. اما این 7 مورد اینقدر مهم هست که قطعا زمانی که با مرد در میون بذارید یا اگر کسی تجربهش کرده باشه از آسیبش باخبر شده و اگر هم در میون بذارید مطمئن باشید آسیب جدی به رابطه شما میزنه. این 7 مورد رو بازگو میکنم و بهتون میگم که چرا. شماره 1: تحت هیچ شرایطی به مرد نگید که قبل از اون با چند نفر توی رابطه بودید. ببینید، مردها تخیلات و خیال پردازی های خودشون رو دارن، همونطور که ما زنها داریم. یعنی زمانی که مرد میاد از خودش میگه، از رابطه های قبلیش میگه و اون شخص رو حتی اگر عکسش رو ببینیم یا دیده باشیم یا بشناسیم یا حتی نشناسیم، همونطور که من گفتم زنها همیشه یک سری تصورات خیالی از کسی که نفر سوم رابطش هست میتونه توی ذهنشون داشته باشن. اما مرد هم دقیقا همینطورم. فکر نکنید براشون مهم نیست و حتی حساستر و خیلی شاکیتر میتونن باشن نسبت به همین مسئله. و زمانی که یک زن از روابط قبلیش، اینکه با چند نفر توی رابطه بوده و اینکه چه رابطه هایی داشته، بیاد به مرد بگه و بازگوش کنه، هم اون حس حسادت مرد هست که میاد مدام آزارش میده، هم از طرف دیگه خب ذهنش درگیر میشه، تصویرسازی هایی توی ذهنش داره که با اون شخص چجوری بوده، چه رابطه ای داشته. و هم از طرفی گاهی وقتها مردهایی هستن که خیلی بدبینن و به خاطر اون حسهایی که دارن، اون شک، اون بدبینی یا اون حسهای خودشیفتگی، به خصوص اگر توی رابطه های قبلیشون هم آسیب دیده باشن، مدام ذهنشون خودشونو میخوره و میگن خب این با این بوده، با اون بوده، شاید زن خوبی نیست، شاید زنی نیست که مثلا باید توی رابطه من باشه. حالا شاید اون آقا بالغ بر 30 تا 40 تا رابطه رو هم تجربه کرده باشه ها، اما از پارتنرش ما میدونیم که همیشه یک سری تصورات دیگه توی ذهنشون دارن. من نمیگم این درسته که مرد اینجور باشه، اصلا الان این مبحث رو نمیخوام قاطی این بحث الانمون بکنم، اما اینو بهتون میگم زمانی که شما میایید بازگو میکنید و رابطه قبلیتون یا روابط قبلیتون رو به مرد میگید، مرد ذهنش درگیر میشه و ناخودآگاه روی رفتارش با شما تأثیر میذاره و حتی باعث میشه که شک و دودلی نسبت به رابطهش براش ایجاد بشه. مورد دوم: لطفاً اگر حساسیتی روی خانواده مرد دارید یا از یکی از اعضای خانواده مرد بدتون میاد، تحت هیچ شرایطی با مرد بازگوش نکنید. عاقلانه رفتار کنید. چرا نباید بازگو کنید؟ 1: زمانی که شما حساسیت نسبت به خانواده مرد نشون بدید، ما میدونیم به خصوص تو جامعه ایرانی مردها حساسن روی خانواده خودشون. حالا هر چقدر هم که خود مرد بیاد جلوی شما بگه که نه من خانوادم اینجورن، خانوادم منو درک نمیکنن، یا اصلا 1001 عیب و ایراد بگیره، اما ذره بینش میره روی کلام شما. وقتی که شما حساسیتت رو نشون بدی، مثلا روی خواهر اون آقا، روی مادر اون آقا، برادر اون آقا، این مرد این تو ذهنش میمونه و اتفاقی که میفته جایی
وقتی که حساسیت شما رو میبینه، اگر به ناحق حرفی هم در مورد شما زده بشه، اون مرد به خاطر اون حساسیتی که شما نشون دادید عکس العمل بد نشون میده و میگه خب مثلا این از خواهر من خوشش نمیومد، به خاطر همین این رفتار رو داره. نمیدونم این از برادر من خوشش نمیاد، به خاطر همین این رفتار رو داره و همین باعث میشه که ناخودآگاه حتی حرف خانواده خودش رو بپذیره. دیدید که تو خیلی از خانواده ها مثلا مادر آقا، خواهر آقا جلوی اون آقا خیلی به به چه چه میکنه، وای نه اینجوری، وای نه فلانه، اما پشت سرش ممکنه 1001 حس منفی داشته باشن. چرا؟ چون میدونن پسرشون اون دختر رو دوست داره و نمیان بازگوش کنن. اما به شکل دیگه ای زمانی که حساسیت شما رو بشه، میتونن به شما و رابطه شما آسیب بزنن و باید شما این موضوع رو مد نظر داشته باشید. مورد سوم، اگر توی رابطه قبلیتون درگیر خیانت شدید، تحت هیچ شرایطی به اون آقا نگید. این خیانتی که میگم منظورم اینه که حتی اگر خودتون توی رابطه حالا خیانتی براتون پیش اومده، چرا؟ زمانی که شما میای از مرد میگی مثلا این کار کرد، اون کار کرد، اینجور آزارم داد و خیلی اذیتم کرد و حتی باعث شد که من بهش خیانت کنم، ببینید هر چقدر هم که اون مرد شما رو دوست داشته باشه، احساس خوبی نسبت به شما داشته باشه، اما یه گوشه ذهنش اینه که نکنه به من خیانت کنه، نکنه همین کار رو هم با من بکنه، نکنه یه جایی بخواد مثلا حتی اگر من بهش بگم تو همونو بکنه بهونه که بخواد این رفتار رو بکنه. و حتی گاهی ما دیدیم مردهایی که میبینن طرف مثلا خب توی رابطه قبلیش خیانت کرده، یا دیدید توی ویدیوهای اینستا که من صحبت میکنم کسی که میاد نفر سوم میشه و من میگم این آدم ها رابطه موفقی رو نمیتونن داشته باشن. چرا؟ چون مرد پیش زمینش اینه که این زن هر چقدر هم مدعی باشه خوبه، حاضر شد وارد زندگی من شه، حاضر شد وارد زندگی همجنس خودش بشه. پس این ذهنیت‌های متفاوت ذهن مرد رو به هم میریزه و باعث میشه که نتونه به شما اعتماد کنه و وقتی هم که شما از خیانت کردن بخوای بگی، باز هم همین افکار میاد سراغش. مورد 4، اگر دوستتون خیانت کرده به پارتنرش یا رفتارهای اشتباه داره، اونو هم به طرف مقابلتون یا به همسرتون نگید. چرا؟ ببینید شما یک رابطه دارید، رابطه با یک دوست خوب دارید و دوست صمیمی شماست. اول دوست شما به شما اعتماد کرده، شما اصلا از بعد انسانی بخوایم به این مسئله نگاه کنیم، اجازه نداری که بخوای راز دوستت رو فاش کنی و زمانی که راز دوستت رو حتی بیاد جلوی پارتنرت فاش کنی، پارتنرت چیزی که تو ذهنش میاد میگه این رفیق خوبی نیست. کسی که به دوستش داره خیانت میکنه، کسی که داره از راز دوستش به من میگه، پس فردا هم میاد از یک سری از رازهای من به دوستش میگه. از طرفی دلیل بعدی، زمانی که شما از دوستت میگی، اگر یک جایی توی یک موقعیتی باشی دوست شما باشه و همسر یا پارتنر شما هم باشه، با نگاهی بدبینانه به اون شخص نگاه میکنه و حتی میتونه یک رفتار بد با اون شخص داشته باشه و از طرفی حتی میتونه شما رو منع کنه، دوستت بده، دوستت اهل خیانته و من دلم نمیخواد تو باهاش رابطه داشته باشی. و یا اینکه وقتی که میاد، اگر حتی مردی باشه که اهل شیطنت یا حالا به هر حال یک سری بازیگوشی ها باشه، اصلا میاد یه جورایی سعی میکنه نزدیک شه به اون شخص. رابطه های خودتون رو ناخودآگاه خراب نکنید. مورد بعدی، هرگز از تروماهای رابطه گذشته‌تون با پارتنرتون حرف نزنید. شما یه رابطه داشتی، رابطت خراب شده، به هم ریخته، یه سری آسیب دیدی، یه خورده اذیت شدی توی اون رابطه، اصلا خیلی زیاد اذیت شدی، میدونم حق داری، دلت میخواد با کسی که باهاش صمیمی هستی، دوستش داری، از دردهات بگی، از زخمهات بگی، اما اینو به خاطر داشته باشید زنها، همیشه گفتم لطفاً مراقب
انرژی زنانتون و انرژی بلکتتون باشید، بذارید فعال باشه. یک زن با انرژی بلکت همیشه مرموزه، همیشه میذاره یک جای سوال توی ذهن مرد باشه، نه اینکه بخواد مرد رو اذیت کنه، نه، برای اینکه میدونه یک سری چیزها مال خودش و زندگی شخصی خودشه و مردها هم همینن. مردها هم یک سری چیزها مال خودشون و زندگی شخصی خودشونه. اصلا اگر بخوان همونا رو بیان بازگو کنن، هم شما اذیت میشید، هم آسیب به رابطتون میرسه. شنیدید میگن بیخبری خوشخبری. واقعا زمانی که یه رابطه رو شروع کنید، هم بیخبر بمونید، هم بیخبر بذارید. قرار نیست بیاد همه جزئیات رو توضیح بدید. حالا در رابطه با تروما گفتم، شما زمانی که میای از دردها و زخمها و تروماهای رابطه قبلیت با پارتنرت صحبت میکنی، یه جا ممکنه همون درد و زخم بر علیه تو استفاده شه. یه جایی ممکنه به قول دیدین خیلی عامیانه میگیم توی چشمم آورد، نمیدونم کوبی توی سرم حرفم یا خیلی چیزهای دیگه، واژه‌های دیگه که استفاده میکنیم. این همینه. مراقب باشید، ببینید چه چیزهایی رو میاید برای پارتنرتون بیان میکنید و در موردش صحبت میکنید. شما قرار نیست هر چیزی که توی زندگیتون اتفاق افتاده به پارتنرتون بگید. و مورد بعدی، لطفاً خیلی مهمه این مورد، تحت هیچ شرایطی همسرتون یا پارتنری که الان باهاش وارد رابطه شدید رو با کسی که قبلا توی رابطه باهاش بودید مقایسه نکنید. اصلا نمیگم با اون شخص، حتی با برادرتون فرقی نداره، با شوهر خواهر هیچ فرقی نداره. چرا؟ اول اینکه این کاریه که بی احترامیه. شما زمانی که میای طرف مقابلت رو مقایسه میکنی، داری بهش بی احترامی میکنی. آره تو اینجا کمی، تو اینجا نمیدونم فلانی. آیا تا حالا نشستی به این فکر کنی و به این نگاه کنی که خب چه چیزهای خوبی نسبت به اون شخص داره؟ همیشه سعی کنید به اون خوبی‌های طرف مقابلتون نگاه کنید و این رو بپذیرید. انسان‌ها با هم متفاوتن. این 5 تا انگشت شبیه هم نیست. هر کدوم شکلی داره. هر بند انگشت من، حتی خطوط روی بند انگشت من با انگشت‌های دیگه فرق داره. و حالا شما حسابشو بکنید، این دست با یک دست دیگه فرق داره. این که دیگه جزئی از جسم منه. پس عزیزای دلم، هیچ وقت تحت هیچ شرایطی طرف مقابلتون رو با یکی دیگه مقایسه نکنید. خستش میکنید. یه جا برمیگرده بهتون میگه خب اگر اینجور بود، اگر خوب بود، پس چرا نیست؟ بجز اینکه تو خودت یه ایرادی داشتی، تو خودت یه مشکلی داشتی، میای مقایسه میکنی، مثلا میخوای بهش بگی نه تو این اشتباهو داری، تو این بدیو داری، تو فلانی، و میگه خب پس تو اگر اون خوب بود کوش، چرا نیستش؟ اینم از بعد دیگه، هم ارزش خودتون میاد پایین و همین که خودتون رو میبرید زیر سوال و هم از طرفی به طرف مقابلتون با این رفتار میاد بی‌اعتمادی میکنید. و مورد آخر، هرگز به داشتن علاقه مخفیانه به شخص دیگه‌ای به مرد اعتراف نکنید. مثلا شما یه موقعیت و یه شرایطی براتون پیش اومده بود، از یک نفر خوشتون اومده بود، اما نشده که با اون شخص دیگه ارتباطتون رو ادامه بدید، از شخصیت اون آدم خوشتون اومده بود. ببینید مردها حساسن. من یه واقعیت بهتون بگم، من خودم توی زندگی قبلیم یادمه مثلا به طرف مقابلم گفتم مثلا مردی که مثلا این رنگ پوست رو داشته باشه به نظر من یه مرد جذابه. اصلا نیومدم شخص رو هم مشخص کنم، فقط مثلا اینجوری گفتم. زمانی که من این حرف رو زدم، باورتون نمیشه، موقعی که ما مثلا ویدئویی فیلمی چیزی داشتیم با هم نگاه میکردیم، سریالی نگاه میکردیم، مردی بود که مثلا حالا اون رنگ پوست رو داشت، قشنگ من متوجه میشدم که پارتنرم، همسرم داره حساسیت نشون میده و مثلا یه دفعه میگفت پاشو نمیخواد تو وایسی مثلا نگاه کنی، یا مثلا نگاه میکرد ببینه من چجور دارم و خودم متوجه این مسئله میشدم. ما گاهی وقتها، من توی بعضی از ویدیوها یکی از چیزهایی که میگم اینه که اجازه بدید مرد حسادتش تحریک بشه، اون به شکل دیگه ای هست. اما اینکه شما علاقه‌ای به کسی داشته باشید یا احساسی درونتون نسبت به کسی داشته باشید، این میشه مثل یک بمب درون یک مرد. این احساس میمونه چرا دوستش داره،
مگه من کمم؟ مگه من بدم؟ اصلا چرا با من وارد رابطه شد؟ اصلا شاید اونو نگه داشته تو آب نمک، یا اصلا اون رابطه مثلا جور نشده، حالا به اجبار با من وارد رابطه شده. و خیلی افکاری که مثل یک خوره میفته به جون مرد و ذهن مرد رو میریزه به هم و اذیتش میکنه و مدام آزارش میده و یه جایی این مرد از کوره در میره به شما میگه که تو که مثلا اینجوری، تو که مثلا به فلانی علاقه داری، اصلا دلم نمیخواد من با تو باشم، اصلا لذت نمیبرم من از اینکه با تو باشم. اصلا از کجا معلوم زمانی که تو با من رابطه داری به فکر یکی دیگه نیستی؟ و خیلی چیزهای دیگه. هستن کسایی که مهربانوهایی که متاسفانه گاهی وقتها فکر میکنن بازگو کردن این مسائل، این 7 مسئله باعث میشه که طرف بیشتر جذب بشه بهشون یا اینکه بیشتر دوستشون داشته باشه، اما نمیدونن که دارن تیشه به ریشه اون رابطه میزنن و چه کاری دارن انجام میدن و این رفتارشون باعث میشه که ناخودآگاه ذره ذره این رابطه یک دفعه فرو بپاشه و از بین بره. و اما حالا شما به من بگید عزیزای دلم، کدوم یک از این موارد رو توی زندگیتون تجربه کردید؟ یا آیا بین شما کسی بوده که اینو گفته باشه به پارتنرش، که از این 7 مورد رو به پارتنرش گفته باشه و زندگیش آسیب دیده باشه؟ یا یکی از شما آیا ممکنه الان متوجه شده باشید که چرا رابطتون خراب شده و یکی از این 7 مورد رو بازگو کردید و حالا فهمیدید که این آسیب بزرگ به رابطتون بوده؟ هر تجربه‌ای داشتید برام بنویسید، هر نظری داشتید، حتی نظر مخالف، ممکنه عزیز دلی چه آقا چه خانم مخالف صحبت‌های من باشن، بنویسید و دلیلش رو هم بگید. همه ما در حال یادگیری هستیم، همه زندگی ها شبیه هم نیست، هر کس مسیر خودش رو داره. قراره با هم تجربیاتمون رو به اشتراک بذاریم و با هم در مسیر عشق و آگاهی جلو بریم و به هم کمک کنیم که یک رابطه عالی و یک زندگی عالی بسازیم. عزیزای دلم، از صمیم قلبم براتون بهترین ها رو آرزو میکنم، زیباترین رابطه رو آرزو میکنم. مراقب احساسات قشنگتون باشید، به خصوص مهربانوهای عزیز که سرشار از احساس هستید. میدونم به خاطر اون حس صمیمیت، اون حس عشق و علاقه ممکنه بخواید هر چیزی رو بازگو کنید، اما زمانی که با پارتنرتون حرف میزنید مراقب کلام خودتون باشید. همیشه گفتم کلام تو عصای معجزه‌گر توئه، پس حواست باشه از کلامت در مسیر رشد و تعالی رابطت و زندگیت استفاده کنی. در نهایت بهت میگم که تو ارزشمندی و خیلی دوست دارم و شکر حضورت. یا حق، خدا نگهدار.